امشب در 24 واکنش‌های گسترده داخلی و جهانی به مرگ جواد روحی. سازمان ملل و دیدبان حقوق بشر خواستار تحقیقات مستقل شدند. نگرانی قانونگذاران آمریکا از ادامه تهدید جمهوری اسلامی علیه مقامات سابق کاخ سفید. جمهوری‌خواهان در نامه‌ای به 3 نهاد امنیتی خواهان اطلاعات درباره توطئه‌های تهران شدند. و 1 سال بعد از حمله مسلحانه به سلمان رشدی، دولت آمریکا درباره ارتباط احتمالی ضارب با دولت یا گروه‌های خارجی تحقیق می‌کند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. واکنش‌های گسترده داخلی و جهانی به جان باختن جواد روحی زندانی اعتراضات سراسری در حالی ادامه داره که قرار مراسم ترحیم و یادبود او از سوی خانواده‌اش در 3 روز متوالی برگزار بشه. سازمان عفو بین‌الملل در بیانیه‌ای گفته جان باختن جواد روحی در زندان بار دیگه حجمه نفرت انگیز مقامات ایران به حق حیات رو افشا می‌کنه. دیدبان حقوق بشر هم در بیانیه‌ای با اشاره به سوابق طولانی جمهوری اسلامی در شکنجه و بدرفتاری نوشته مرگ آقای روحی در بازداشت شک برانگیزه. این سازمان گفته چون امیدی نیست مسئولان ایرانی تحقیقات شفافی در این باره انجام بدن، باید تحقیقات بین‌المللی صورت بگیره. مسیح علی نژاد هم در اینستاگرامش نوشته به او حکم اعدام داده بودند، اما این گونه حکمش رو در خفا اجرا کردن تا هزینه کمتری برای جمهوری اسلامی داشته باشه. همزمان نازنین بنیادی هم نوشته مقاومت پایان ناپذیر جواد روحی انعکاسی از انقلاب بزرگ مردم ایرانه. مریم دهکردی روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران بایر از ترکیه با ماست. خانم دهکردی، به نظر میاد که هرچند مرگ او در خفا سوالات زیادی برانگیخته، اما واکنش‌های بین‌المللی هم کم نبوده. سازمان‌های مختلف بین‌المللی، چهره‌های مختلف سیاسی و مدنی ایرانی دارن واکنش نشون میدن. درود بر شما. من اجازه میخوام پیش از اینکه صحبتمو شروع کنم ابراز همدردی کنم با خانواده جواد روحی و مردم ایران که این داغ بزرگ رو در آستانه سالگرد اعتراضاتی که با کشته شدن مهسا امینی آغاز شد دوباره دارن تجربه میکنن. همونطور که شما هم گفتین و به درستی در گزارش شما بود، واکنش‌ها گسترده است به دلیل اینکه این اولین بار نیست که حاکمیت و به ویژه در واقع سازمان زندان‌ها و قوه قضاییه به طور خاص مسئولیتی در قبال جان زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی و امنیتی که در زندان‌های جمهوری اسلامی هستند قبول نمی‌کنند و خیلی راحت بعد از کشته شدن یک انسان به دلایل طبیعی و معمولی عنوان می‌کنند که او درگذشته، در حالی که این به طور مشخص کشته شدن جواد روحی یک قتل سیستماتیک بوده. اگر روند بازداشت و شکنجه و در واقع صدور حکم و دادرسی او رو بررسی بکنیم، در پرونده‌ای که برای آقای جواد روحی باز شده بود 3 نفر مشخصاً در نوشهر در اعتراضات شهریور ماه سال گذشته بازداشت شدن: ارشیا تکدستان، محمدپور و جواد روحی. هر 3 اونها 3 بار حکم اعدام گرفتن، علی‌رغم اینکه وکلای اینها وکلای تسخیری یعنی انتخاب شده از لیست وکلای قوه قضاییه بودند، اما هر 3 وکیل معتقد بودند که اونها جرمی مرتکب نشدن، جرایمشون در حد حضور در اعتراضات و یا مثل آقای روحی رقصیدن در هلهله میانه اعتراضات بوده. با تمام تلاش‌هایی که کردن اون احکام نقض شد توسط دیوان عالی. 2 نفر متهم دیگه با قرار وثیقه آزاد شدن، اما جواد روحی به واسطه من فکر می‌کنم اطلاع رسانی‌هایی که به خصوص در مورد شکنجه‌هایی که بر او رفته شده بود با یک در واقع کینه‌توزی خاصی از طرف مقامات زندان در زندان نگه داشته شد. اون میتونست 5 ماه پیش با قرار وثیقه آزاد بشه، با توجه به شرایط روحی و روانی نامناسبی که اصلا در اون به سر میبرد. متاسفانه این اقدام انجام نشد و میبینیم که اینطور جان شیرینش از دست رفت. چقدر فکر میکنین این فشارهای بین‌المللی، درخواست‌ها برای تحقیقات بین‌المللی از سمت نهادهای مختلف ممکنه گوش شنوایی در ایران داشته باشه؟ ببینید، واقعیت اینه که خب اگر الان واکنش نشون نده جامعه بین الملل، پس کی میخواد نشون بده؟ اگر الان کمیته حقیقتی یا به سازمان ملل به طور مستقل در این زمینه وارد عمل نشه، جدا از همه جنایاتی که جمهوری اسلامی در حق معترضان و مردم ایران کرده، پس کی باید وارد بشه؟ چاره‌ای جز این که ما از جامعه بین الملل بخواهیم در این زمینه مستقلاً وارد بشه و عمل بکنه وجود نداره، به دلیل اینکه حاکمیت که پاسخگو نیست. شما ببینید در مورد
جواد روحی بدون اینکه آزمایش سمشناسی اصلا نتیجهش معلوم شده باشه دلیل مرگ رو اعلام کردن، پیکر رو به خاک سپردن، نتیجه هیچ تحقیقی در این مورد انجام نشده، هیچ کس جواب درستی به خانواده دادخواه ایشون نداده و مورد اول هم نیست. از کابوس سید امامی که چهره شناخته شده و در واقع در جهان بوده شما بگیرید تا مکیه نیستی که در زندان شیبان در بیخبری کامل به خاطر عدم دسترسی به درمان و مسائل پزشکی جانش از دست رفت، ما زندانیانی داریم که در زندان‌های ایران کشته شدن و هرگز هیچ کدوم از مقامات جمهوری اسلامی پاسخگو نبودن. بنابراین تنها راهی که ما داریم در واقع واکنش نشون دادن، سکوت نکردن و تحت فشار گذاشتن اونها برای در واقع پاسخ به این جنایت هاست. ممنونم از شما. مریم دهکردی، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر از ترکیه. در آستانه سالگرد مرگ مهسا امینی و اعتراضات سراسری در ایران، یاد اون روزهای پردلهره برای بسیاری از ایرانی‌ها همچنان زنده است، به خصوص برای کسانی که در جریان سرکوب‌های حکومت عزیزی رو از دست دادن، به زندان افتادن و البته اونهایی که حالا زخم‌های همیشگی بر تن دارن. الهه توکلیان یکی از اونهاست که گلوله نیروهای امنیتی یکی از چشم‌هاش رو از او گرفت، اما او گفته من زنده هستم تا این اتفاقات رو به تصویر بکشم و این خیانت رو نشون بدم. خود الهه توکلیان از میلان ایتالیا با ماست. خانم توکلیان، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. حدود 1 سالی گذشته از شروع اعتراضات، الان که برمیگردید و نگاه میکنید به نظرتون چه دستاوردهایی داشت و چه کاستی‌هایی داشت اون اعتراضات؟ ممنونم از دعوت شما و درود به شما و سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز ایران. خب این 1 سال اخیر خیلی اتفاقات عجیبی پیش اومد. من در ایران که بودم خب احساس کردم که واقعا کار انقلاب داره به ثمر میشینه و امیدوارتر از هر روز بودیم و هنوز هم البته هستیم. ولی خب اتفاقات این وسط پیش اومد، اختلافاتی بین احزاب پیش اومد و سرکوبگران ایران با جنایت‌های خیلی وحشتناکی مردم ایران رو ترسوندن، با نابینا کردن خیلی از جوان‌ها، با زندانی کردن، با شکنجه‌ها و با اعدام‌هایی که خودتون مشاهده کردید و دیدید. ولی مردم ایران هنوز سکوت نکردن، ادامه میدن، مبارزه مدنیشون هنوز ادامه داره و مشخصا داریم میبینیم که خواننده‌های بزرگی مثل مهدی یراحی دارن آهنگ میخونن و دارن هنوز مبارزه میکنن و خیلی از بازیگران‌های خانم ما حتی حمایت کردن. خب اینا دستاوردهایی است که این انقلاب به ثمر رسونده. که با هم داشتیم یک چیزی به من گفتید که من رو خیلی تکان داد. گفتید که فکر میکنید ارزشش رو داشت و بعد حالا با هم یکم صحبت کردیم، ولی حالا میخوام از زبان خودتون بشنوم. پاسخ من رو هم شنیدید، مطمئنم با دیگران هم صحبت کردید. فکر میکنید ارزشش رو داشت؟ من بارها از خودم همین سوالو وقتی تنها میشم خب درد دارم، درد داشتم خیلی زیاد و خیلی از من میپرسن که آیا ارزش داشت چون تو زندگی تو داشتی، شاغل بودی، دانشجو بودی. خب من چیزی کم نداشتم خدا رو شکر، ولی چرا این کار کردی؟ آیا ارزش داشت که چشم دارد دست بدی؟ و من خب شاید اوایل میگفتم که به خاطر درد شاید نه، ولی وقتی که دیدم انقدر دارن به جوانای ایران ظلم میکنن و مردم ایران داره ظلم میشه، خب نتونستم سکوت کنم و هر روز که داره بیشتر رد میشه میگن که ارزش رو داشت چون که من نتونستم سکوت کنم. من یک مبارز بودم، من یک معترض بودم، من اغتشاشگر نبودم. خیلی میان میگن که اینایی که تو ایران مبارزه کردن، اعتراض کردن، اغتشاشگر هستن. اغتشاشگر ما نیستیم. اغتشاشگر که اون موضوع و سرکوب‌های هستن که شیشه های ماشین رو میشکستن، نمیدونم مغازه ها رو تخریب میکردن به نشونه اینکه کسانی که اعتراض میکنن این کارا رو میکنن، در صورتی که خب اینا همش یک شو بود برای جوامع بیرون از ایران که بگن ما کسی رو نابینا نکردیم، ما کسی رو نکشتیم، در صورتی که تابلو زدن بگن که اصلا ما این اتفاقات همش دروغه، همونجور که در صفحات مجازی پخش شده. و ما معترض بودیم، معترض به فساد اقتصادی هستیم، معترض به
به پولایی که دارن برای حوزه علمی خرج میکنن که هیچ ثمره‌ای برای ایران خب نداره. معترض به تورم هستیم، معترض به خشونت دریاچه ارومیه، به وضعیت کودکان کار و به جوانهایی که نمیتونن کار کنن، پیشرفت ندارن. خیلی میگن خب ایران پیشرفت داره، ایران با یارانه 300,000 تومانی کجاش پیشرفت داره که 200,000 تومان فقط پول روغنش میشه. جوونی که 2 سال میره سر کار، میره به بخش سربازی، برمیگرده دوست داره کسب و کارش رو اندازی کنه ولی وحشت داری به تو جامعه. جوونی که داره زحمت میکشه، کار میکنه، از خیلی چیزا میگذره که یک ماشین پرات بخواد بخره 300 میلیون تومان، خب شب میخوابه صبح میشه میبینه همونم نمیتونه بخره. خب این من نتونستم سکوت کنم، واقعا فکر میکنم ارزش رو داشت که من و خیلی دیگه رفتیم دست مبارزه زدیم، اعتراض کردیم و صدامون بلندتر داد زدیم و خیلی، نه فقط من، خیلی دیگه تو ایران چشم از دست دادن و من با هر کدوم که صحبت میکنن میگن که الهی به خدا ارزش داشت و همه ما یک صدا و اتحاد رو بین خودمون داره میبینیم که ارزش واقعا داشته. چقدر خانم توکلیان امیدوار هستید که اون جنبشی که شکل گرفت همچنان زنده باشه، در آستانه 1 سالگیش دوباره شکل بگیره و به اون نتیجه‌ای که شما و بسیاری دیگر از معترضان می‌خواستید برسه؟ خب من خیلی امید دارم با توجه به اتفاقاتی که خب اخیر داره میفته که دارن بازداشت میکنن، خیلی از آسودهای چشمی حتی بازداشت کردن، زندانی کردن از خانواده‌های جانباخته ها رو. اینا نشونای ترس حکومت، نشونای ترس جمهوری اسلامی از اینکه بترسن دوباره این موج شکل بگیره و این قیام دوباره برگزار بشه و داریم خود مشاهده میکنیم پدر آقای محمد مهدی کریمی رو گرفتن و خیلی از جانباخته های دیگه بازداشت کردن مادرشون. اینها نشونه این که خود حکومت اسلامی ترسیده، جمهوری اسلامی ترسیده، از قیام دوباره مردم ترسیدن و این یک امیده. یعنی اینو باید مردم روی امیدوار بودن بذارن که اونا وقتی بترسن که احساس خطر کنن. من امیدوارم دوباره این قیام شکل میگیره، دوباره مردم برای حقشون صحبت میکنن، دست به اعتراض میزنن و از چیزی نمیترسن، چون همه جوانها با هم اتحاد دارن و براشون اصلا مهم نیست که طرفدار جمهوری خواه هستن، طرفدار هر حزبی هستن یا طرفدار سلطنت طرف هستن، همه یک صدا آزادی ایران رو میخوان و فقط آزادی ایران براشون مهمه. چقدر فکر میکنید، چون به این موضوع اشاره کردید، این اتحاد مهم هست؟ چون بالاخره میبینیم در حاشیه این اعتراضات نگاه‌های سیاسی، گرایش‌های سیاسی بعضی اوقات باعث میشه که اختلاف بین گروه‌های اپوزیسیون شکل بگیره، شاید تا اندازه به جای اینکه تمرکز بر روی جمهوری اسلامی باشه. خب این مسیر احتیاج به تجربه و آزمون و خطا داره که قطعا ما باید امیدوار باشیم که این اتحاد به همبستگی بیشتر بشه، چه داخل ایران چه بیرون از ایران، و تمام اتحاد باید برگرده به داخل ایران، چون خود مردم داخل ایران میتونن مثمر ثمر باشن و نتیجه نهایی رو اعلام کنن. اتحاد داخل کشور از هر چیز مهمتره و اصلا نباید براشون مهم باشه که این ور چه اتفاقی داره میفته، چون اتحاد داخل خود کشور تعیین کننده حکومت داخل ایرانه. وقتی با کسان دیگری که چشمشون رو یا اعضای دیگر بدنشون رو از دست دادن یا آسیب دیدن در اعتراضات صحبت میکنید، اشاره کردید که همه اونها به شما میگن الهی ارزشش رو داشت، ولی میدونم که بالاخره این درد هم درد سختی است. چطور این روزها رو میگذرونید؟ چقدر اولش کنار آمدن با این موضوع که بالاخره یکی از چشماتون رو از دست دادید کار دشواری بود؟ خب خیلی سخت بود. ما عزیزترین قسمت بدنمون، از زیبایی بدنمون خب فدا کردیم، گذشتیم و روزهای سختی رو ما داشتیم که مدام باید عمل می شدیم، یا من و خیلی بچهای دیگه پروتز گذاشتیم، خیلی دیگه هنوز دارن عمل میکنن، امید دارن به بینایی. خب روزای سختی بود، نمیشه گفتش که خب حالا چشم داری چشم دیگه هستش و ما تعادل سه بعدی دیگه نداریم، تعادل تک بعدی داریم و این واقعا نمیشه درکش کرد. شما میتونید دستتون چشمتون بزنید با مدت نیم ساعت ببندین و سعی کنید که اون یک چشم اصلا باز نکنید. اگر تونستین خب واقعا میگین که سخت نیست، ولی واقعا سخته، نباید اینقدر راحت از این قضیه گذشت. ولی من همیشه میگم خوبه من یک چشمم حالا
روان سالم آقای حسین نادربیگی، آقای متین منانی متاسفانه دو تا چشمشون نابینا شدن و این دو عزیز خیلی روزای سختایی دارن که احتیاج به حمایت بیشتری دارن. خیلی از دختران و پسران ما واقعا احتیاج به حمایت دارن و روزای سختی رو ما گذراندیم در کنار هم دیگه. میدونم که احتمالاً صحبت در موردش خیلی سخته و اگر نخواهید حرف بزنید در موردش کاملا میفهمم، میتونیم بریم سر صحبت بعدی، ولی میتونید اون لحظه‌ای که این اتفاق افتاد، اون یکی دو دقیقه اول، یکی دو ساعت اول، یکی دو روز اول بر ما به تصویر بکشید. بله. اون واقعا انقدر زود اتفاق افتاد که نمیشه گفت یک ساعت طول کشید. کلا از لحظه اعتراض کردن ما، شعار دادن ما، یک رو طول کشید تا لحظه که من تیر خوردم. ما از سر اول خیابون امام دیگه، سر خیابون خمینی ما داشتیم میرفتیم دور میدون، شعار میدادیم، صحبت میکردیم با جوان‌ها که مثلا همه جا جمع بشیم و شعارهامون رو بگیم. خب همین داشتیم شعار میدادیم، دو تا از جوان‌ها پنل پاره کردن، سریعا ماموران نیروی انتظامی اومدن و بدون اینکه گاز اشک‌آوری بندازن، بدون اینکه جمع رو متفرق کنن، سریعا تیراندازی کردن. خب من فیلم اصلیمو تازه به دست من رسوندن و خودتونم که تو این 2-3 روز شاهدین من چقدر حالم بد بود تا تونستم با شما صحبت کنم. اصلا باورم نمیشد وقتی من فیلممو دیدم که بعد از 3 بار تیراندازی کردن، من اون لحظه دیدم که سمت من تیراندازی گرفته، یعنی سمت مردم داره تیراندازی میکنه، ولی واقعا فکر نمی‌کردم سمت یهو بخواد به چشم بزنه. من بی توجه بسته شدم و میخواستم برم با چند تا جوون دیگه، 2 تا جوون دیگه افتاده بودن تیر خورده بودن کمکشون کنیم و همون لحظه که من نیمرو شدم یک قدم به جلو برداشتم، خب با تیر به من زدن. همون لحظه متوجه شدید که چه اتفاقی افتاده؟ همون لحظه خوردم زمین، بله، و چون از گوشه چشمم خورد سر من، همون لحظه افتادم شکست و خونریزی خیلی وحشتناکی داشتم همونجا که الان هر بار من میخوام صحبت کنم واقعا تمام بدنم انگار به لرزه میفته، چون لحظه خیلی وحشتناکی بود، مخصوصا وقتی من فهمیدم که تو این چند روز خیلی خوب حال روحی خوبی نداشتم که به عمد زدن. من تا الان میگفتم شاید مثلا خواسته به معترض دیگه بزنن، شاید هوایی خواسته بدنه، ولی واقعا به عمد زدن و ما فقط داشتیم شعار میدادیم. یعنی ما نه اغتشاشگر بودیم، نه تخریب اموال عمومی کردیم، هیچ کاری نکردیم، ما فقط شعار میدادیم و حق ما این نبود که به صورت عمدی بخواد این تیراندازی رو انجام بده و کسی که این کارو کرد خب همشهری ما بوده. شهر اسفراین خیلی شهر کوچیکه و همه میشناسن و میشناسیدش؟ کسی که شلیک کرده میشناسید؟ بله اسمشون آقای امین قلی زاده هستش و ایشون قبلا کشتیگیر بوده و الان در پرسنل نیروی انتظامی هستن که با توجه به این اتفاق که افتاد خب سریعا شناسایی شد، عکسش پخش شد، رسانه‌ای شد و فیلمش و منتقلش کردن به برج نورد. الان میگن که در برج نورد خدمت میکنه. ولی سوال احمقانه‌ای هست شاید، ولی آیا ازش شکایت کردید؟ من دادگاه که منو متهم کرده بود قبل از اینکه من شکایت کنم، من هنوز بیمارستان بودم، تحت نظر دکتر بودم و عملای پی داشتم انجام میدادم. برای من ابلاغیه و احضاری می اومد که من متهم هستم به تخریب اموال عمومی، اغتشاش، لیدر گروهی که 3 نفر به بالا هستم و خیلی از اتهامات دیگری که اصلا خودم خبر نداشتم. و قبل از اینکه من شکایت کنم خب منم شکایت کردم، گفتم من فقط شعار میدادم، کار دیگه نمیکردم، چرا بعد سری بعد از یک شما تیراندازی کنید؟ چون توی اون اعتراض بچهای منم بودن، خواهر منم بودن و خیلی از مردم دیگه هم بودن. بعد من رفتم دادسرا، گفتن که شما خودت دیدی که داره به شما تیراندازی میکنه. گفتم من اون لحظه‌ای که تفنگ دستش بود سمت من گرفته بود و دیدم، ولی من نیمرخ شدم لحظه‌ای که تیراندازی کرد. خب من احساس نمی‌کردم واقعا بخواد بزنه به تو چشم دیگه، گفتم شاید به دست و پا بخواد بزنه، ولی وقتی این چند روز من دیدم فیلم اومده بیرون فهمیدم که واقعا عمدی بوده و خیلی از همشهریای من به من دایرکت دادن که الهی ما خیلی فیلمای داریم ولی میترسیم برات بفرستیم، واقعا عمدن زد و ما بهش حتی گفتیم حداقل به بالا بزن، یعنی به چشمش نزن، به سرش نزن، حداقل به بالا بزن. خیلی شهادت دادن. من قصدم شکایت از ایشون بود و هنوز هم شکایت میخوام بکنم از ایشون، چون دیگه به من ثابت شده که ایشون عمدی به من شلیک کردن. کسی باهاش میدونید که صحبت کرده؟ یا از نزدیکانتون، خودتون احیانا کسی بهش پیامی داده؟
از یکی از شبکه‌های خبری خب مستند از من ساختن، با ایشون حالا شماره‌شون پیدا کردن، تماس گرفتن و ایشون در یک تماس تلفنی با یکی از گزارشگرا صحبت کردن و حرفشون 3 بار تغییر دادن. گفتن یه بار گفتن ما اون شب اونجا نبودیم، یه بار گفتن ما مأموریت شهر دیگه بودیم و بار دیگه گفتن خب ما وظیفه‌مونه، ما باید خدمت کنیم، وقتی به ما میگه ما باید بریم و تیراندازی کنیم. من نمیدونم از که تا حالا تیراندازی به چشمای بقیه، کشتن آدم‌ها شده یه خدمت و حرفش رو دقیقاً 3-4 بار عوض کرد، در صورتی که همه ما دیدیم و همه مردم اصفهان هم دیدن که ایشون به عمد به تیراندازی کردن. اگر روزی جمهوری اسلامی سقوط بکنه، حکومت دیگری سر کار باشه و ضاربتون رو از نزدیک در دادگاهی ببینید، چه بهش میگید؟ چه میخواید ازش؟ من آقای اشکان خطیبی باردگی این سوال از من پرسیده بودن در پیج اینستاگرام، نوشتم که اگر ایشون احساس پشیمون کنن شما چی بهش میگید؟ و من هم گفتم اگر ایشون تفنگش رو بذاره زمین و به مردم ملحق بشه و سمت ماها بیسته، من میبخشمش، ولی در غیر این صورت هیچ وقت نمیبخشمش. چقدر امیدوارید که این جنبشی که به اسم زن زندگی آزادی حدود 1 سال پیش شروع شد در آینده نزدیک، آینده نه چندان دور به نتیجه برسه؟ من خیلی امید زیاد دارم، واقعا امیدم اونقدر زیاده که اگه الان ایران بودم دوباره به جنبش میپیوستم. من چون وقتی تیر خوردم خب با چشم زخمی دوباره رفتم، چون امید داشتم که همه وقتی کنار همدیگه باشیم، اتحاد داشته باشیم، این جنبش قوی تر میشه، محکم تر میشه، کمر ظالم شکسته تر میشه. و من الان واقعا حسرت میخورم که چون تحت درمان هنوز هستم نمیتونم برم ایران. و چرا ایران نیستم؟ چرا تو این سالگرد مهسا نمیتونم برم بیرون دوباره فریاد بزنم؟ چون هنوز امیدوارم مردم کنار همدیگه بیان، اتحاد داشته باشن، تفرقه نداشته باشن. الان مدام میبینیم که خیلی از احزاب سیاسی بینشون مشکل پیش اومده. دغدغه مردم ایران اصلا مشکلات نیست، دغدغه مردم ایران فقط آزادی ایرانه و من امیدوارم و امید دارم که این اتفاق بالاخره به سرانجام میرسه و هیچ آخوندی در ایران نیست. ممنونم از شما. الهه توکلیان از میلان ایتالیا. ممنونم. متشکرم. ممنونم. شماری از کارشناسان حقوق بشر سازمان ملل از جمله جاوید رحمان، گزارشگر ویژه حقوق بشر این نهاد در امور ایران، ضمن ابراز نگرانی از لایحه حجاب اجباری و مجازات‌هاش برای شهروندان در ایران، این لایحه رو آپارتاید جنسیتی توصیف کردند. سازمان ملل در بیانیه گفته مقامات جمهوری اسلامی به کمک این قانون و از طریق تبعیض سیستماتیک با هدف سرکوب زنان و دختران ایرانی اونها رو وادار به تسلیم کامل به حکومت می‌کنند. به گفته این کارشناسان، لایحه حجاب همینطور حقوق اساسی از جمله ممنوعیت تبعیض جنسیتی، آزادی عقیده و بیان، حق اعتراض مسالمت‌آمیز و حق دسترسی به خدمات اجتماعی، آموزشی و بهداشتی و حتی آزادی رفت و آمد را نقض می‌کنه. نماینده دائم آمریکا در شورای حقوق بشر سازمان ملل هم نوشته در حالی که به سالگرد مرگ مهسا امینی نزدیک میشیم، تاکید می‌کنیم که ایران با سابقه نقض حقوق بشر جایی در نقش‌های رهبری در این شورا نداره. میشل تیلر گفته زمان پاسخگویی جمهوری اسلامی فرا رسیده. قانونگذاران جمهوری‌خواه کنگره از دولت بایدن می‌خوان جلسه محرمانه برگزار و درباره تلاش‌های جمهوری اسلامی برای ترور مقامات آمریکایی توضیح بده. خب به نظر میاد که ببخشید سعید دهخان حقوقدان به ما پیوسته. برمیگردم به خبر قبلی آقای دهخان. خبر بعدی ما رو به جای اسم شما نوشتم، برای همین من یه ذره آشفته شدم. اینو میخوام ازتون بپرسم که چقدر فکر میکنید این فشارهای بین‌المللی میتونه نقشی بازی بکنه با توجه به اینکه الان چندم اول سپتامبر، تقریبا 2-3 هفته دیگه مجمع عمومی سازمان ملل شروع میشه، 15 به بعد اگر اشتباه نکنم، و ابراهیم رئیسی هم عازم اینجا خواهد بود. مقصودم این ازش که از یک طرف مقامات بین‌المللی حرفای این چنینی میزنن، ولی بعد در عمل میبینیم که مقامات جمهوری اسلامی در همین نهادهای بین‌المللی حضور پررنگ و پرنقشی دارن و حتی به نیویورک هم میان.
بله متاسفانه فشارهای بین‌المللی البته تاثیر داره، ولی شاید بر حسب مورد و بر حسب شرایط و نوع واکنش تعیین کننده خواهد بود. کما که در مورد آپارتاید در رژیم آفریقای جنوبی هم اگر در اون زمان دولت‌ها نمی‌اومدن روابط دیپلماتیک خودشون رو قطع نمی‌کردن، مسائل روابط اقتصادیشون رو قطع نمی‌کردن، فشار همه جانبه نمی‌آوردن، ما همچنان آپارتاید نژادی هم در آفریقای جنوبی یا شاید بعضی دیگر از کشورها داشتیم که انگار یه چیز بدیهی بود و به این اقدامات بین‌المللی تاثیرش رو داره. ولی واقعیتش اینه که در مورد آپارتاید جنسیتی در ایران من اولا باید بگم یک تشکری باید از گزارشگران به ویژه آقای جاوید رحمان داشت که در طول چند ماه گذشته به 2 کلیدواژه‌ای که ما در این مدت بسیار روش اصرار داشتیم رسیدن و تاکید کردن و موضع‌گیری قاطعی انجام دادن. اول اینکه جنایت در سطح جغرافیای ایران جنایت علیه بشریت هست، این در آخرین گزارش آقای جاوید رحمان اومده و الان در کنار سایر همکارانشون به آپارتاید جنسیتی اشاره میکنن که خب واقعیتش اینه که همونجوری که میدونید این وضعیت در خاورمیانه در 2 کشور شاید در دنیا تک باشن، طالبان در افغانستان و جمهوری اسلامی در ایران. تنها این 2 نظام سیاسی در واقع قرون وسطایی هستند که در رابطه با زنان چه از موضع حجاب چه در موضع سایر قوانین و مقررات تحمیل میکنن شرایطی رو که در واقع زندگی بر زنان ایرانی و افغانستانی به این شکل نابود میشه، براشون تاریک میشه. اتفاقا در نامه‌ای که زنان ایرانی و افغانستانی چند وقت پیش هم منتشر کردن این مسئله رو مطرح کردن و یه درد مشترک هست. شما به لایحه عفاف حجاب اگه دقت بکنید در روند اقدامات بعد از جنبش مهسا در ایران حکومت بسیاری از اقداماتی که انجام داد ما به عنوان حقوقدانان و وکلا اعلام کردیم که این اقدامات حتی با قوانین نیمبند جمهوری اسلامی هم مطابقت نداره. حکومت میاد چیکار میکنه؟ میگه همون مواردی که میدونیم که قانونی نیست و خودش هم میدونه میبره در قالب لایحه در مجلس انقلابی تبدیل به قانون میکنه. سوال اصلی اینه اگر اینها در قانون نبوده خب شما چگونه اجرا کردید؟ اگر واقعا میتونید اجرا کنیم بدون قانون چه نیازی هست به لایحه عفاف حجاب که همه موارد بیاریم بگنجونیم تو قانون؟ و سوال اصلی تر اینه که اساسا آیا اون چیزی که شما در مجلس بدون اراده ملی بدون اراده در واقع حاکمیت ملی باید بگیم شما تصویب میکنین واقعا به معنی اخص اسمش قانونه؟ یعنی شما هر چیز بر ضد آزادی وقتی تصویب میکنید میشه اسمش قانون گذاشت؟ شما در حکومت جمهوری اسلامی رفتارهای طالبانی که خیلی هم شبیه هم شدن و انگار با همدیگه رقابت دارن اکثر اقداماتشون رو که میبینین توی خصوصی ترین وجه زندگی دخالت میکنن. حتی شما نگاه بکنید غربالگری، یعنی اصلا براشون مهم نیست برای رشد جمعیت حاضرن که افراد و شهروندان معلول به دنیا بیان، یعنی در واقع در مورد تن و بدن زنان تصمیم میگیرن نه فقط حجابشون. که حالا صرف نظر از این که این اقدامات چقدر ضد انسانی هست اصولا آپارتاید بودنش بسیار مهمه. اما به نظرم میاد که این مسئله برای اینکه فشارهای بین‌المللی در مسیر درستش قرار بگیره پیشنهاد مشخص باید ما روی میز بذاریم. یعنی اینکه دولت‌ها در مواضع اعلامیشون اظهار تأسف کنن و اظهار نگرانی کنن و حتی محکومیت رو بیانیه بدن کمک زیادی نخواهد کرد. در صورتی کمک میشه که در واقع نسبت به نظام‌های سیاسی توتالیتر مثل جمهوری اسلامی در ایران و طالبان در افغانستان اقدام قاطعی مثل آپارتاید نژادی بکنن. یک، دوم اینکه آپارتاید رو در حوزه‌های جنسیتی هم به رسمیت بشناسن و جرم‌انگاری کنن. مثال خوبی میزنید. من اینکه همون آپارتاید هم درسته که در همون موقع بریتانیا، ایالات متحده آمریکا، آلمان، حالا آلمان غربی اون موقع مخالفت میکردن با آپارتاید در کلام، تحریم‌های کجدار مریضی هم وجود داشت ولی تا اقدام جدی نکردن جامعه بین‌المللی واقعا اثری نداشت. خیلی از همین کشورهایی که منتقدش بودن باش تعاملات تجاری داشتن، مثل همین امروز که با بسیاری از کشورها با جمهوری اسلامی تعامل تجاری دارن یا حتی بعضی حمایت میکردن مثل پرتغال فاشیستی. چقدر فکر میکنید که مهم هستش که کشورها یک موضع جدی بگیرن و فراتر از حرف و کلام و تحریم‌های سطحی اقدامی بکنن؟
به نظرم بسیار جدیه. اگر قرار باشه که سطح حقوقی وارد عمل بشه، باید علاوه بر قطع روابط دیپلماتیک و اقتصادی، جرم‌انگاری در عرصه بین‌المللی. در نظام حقوق بین‌الملل الان آپارتاید نژادی به رسمیت شناخته میشه، اما آپارتاید جنسیتی دو حالت داره: یا دولت‌های غربی این درک مشترک رو با کشورهای مثل ایران و افغانستان و مردمانش ندارن، یا دارند اما مسائل دیگه ای رو اولویت میدن. در هر صورت این جرم‌انگاری، این که تعریف حقوقی دقیقی از آپارتاید جنسیتی بشه، بسیار مهمه. نمونهش مثال میزنیم، شاید در موضع هواپیمای اوکراینی ببینید ما با این نظام‌های طرفی مثل جمهوری اسلامی که هیچ چیز عادی نیست، هیچ چیز نرمال نیست، یعنی قوانین بین‌المللی در حوزه هوانوردی هم باورش نمیشد که یک کشور، یک نظام سیاسی، هواپیمای مسافربری که شهروندان و هموطنان خودش هست و در خاک خودش بزنه. به همین دلیل از نظر قانونی کمبود داشتن و بعد رفتن سراغ قانون نویسی در حوزه‌ای که باور کردنی نیست. در اینجا هم همینه. آپارتاید جنسیتی امروز شاید دغدغه اصلی دولت‌های توسعه یافته نباشه، شاید باور کردنی نباشه که یک نظام سیاسی در مورد خوردن، نوشیدن، پوشیدن، رختخواب و تختخواب مردم و بدن و غربالگری و همه چی بخواد نظر بده. حتی پلمپ مغازه‌ها به خاطر یک فردی که یک عملی که در واقع غلط غیرقانونی اعلام شده، مثل مسئله حجاب رو، بابتش یک مرکز تجاری رو پلم کنن، بعد که ببینن این غیرقانونیه ببرن تو قانون. برای من تصور میکنم نظام بین‌الملل، دولت‌های غربی، دولت‌های توسعه یافته باید این رو متحد بشن با صدای واحد از طریق قانون‌نگاری در نظام بین‌المللی و پیش از اون قطع روابط تجاری اقتصادی این هشدار رو به نظام‌های از این دست بدن. در غیر این صورت جمهوری اسلامی در ایران و طالبان در افغانستان تکثیر میشن. منطقه خاورمیانه مستعد رفتارهای قرون وسطایی هست، یعنی دقیقاً نقطه عکس رشد و توسعه در دنیا، اون دقیقاً به عقبگرد میره و میره بسیار عقب‌تر با سرعت بالا. برای من فکر کنم نظام بین‌الملل باید واکنش قاطع انجام بده و اولویت‌هاش یه مقدار جابجا بکنه. ممنونم از شما. سعید دهخان، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا. قانونگذاران جمهوری‌خواه کنگره از دولت بایدن می‌خوان جلسه محرمانه برگزار و درباره تلاش‌های جمهوری اسلامی برای ترور مقامات آمریکایی توضیح بده. در نامه‌ای که از سوی کمیته امنیت داخلی مجلس نمایندگان آمریکا به FBI، مرکز ملی مقابله با تروریسم و سازمان امنیت داخلی ارسال شده، آمده که تهدید ایران علیه افرادی مثل مایک پومپئو و برایان هوک همچنان ادامه داره، اما دولت بایدن به جای مقابله با اون به دنبال احیای توافق هسته‌ای. در نامه قانونگذاران از 3 نهاد امنیتی آمریکا خواسته شده تا 2 هفته دیگه درباره تلاش‌های فعلی ایران برای ترور در خاک آمریکا و همینطور اقدامات دولت آمریکا برای مقابله با اون گزارش بدن. این نامه در حالیه که کمیته نیروهای مسلح مجلس نمایندگان و سنا هم از فرماندهی استراتژیک آمریکا خواستند درباره دعوت از حسین موسویان، دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی، به نشست سالیانه این فرماندهی توضیح بده. حسین موسویان کمتر از 2 هفته پیش به عنوان یکی از سخنرانان اصلی در نشست سالیانه فرماندهی استراتژیک آمریکا سخنرانی کرد. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. اول برسیم سر همون موضوع اولیه و نگرانی به خصوص جمهوری خواهان در مورد تلاش‌های جمهوری اسلامی برای ترور احتمالی بعضی از مقامات آمریکایی. یه نامه است که دیروز عصر و وقت محلی بعد از برنامه 24 چاپ شد متنش و متنش رو به دست ما هم رسید. 2 نماینده جمهوری خواه امضا کرده بودند، آقای فلوگر و آقای گرین، 2 نفری بودند که این نامه را امضا کرده بودند در مورد تلاش و توطئه جمهوری اسلامی برای قتل مقامات اسبق دولت آمریکا. توضیح خواستند از 3 نهاد امنیتی اطلاعاتی آمریکا. همونجور که شما گفتی نامه فرستاده شده است به آقای کریستوفر ری که رئیس FBI هست، به خانم ابیزید فرستاده شده است اگر اشتباه نکنم، کرستن ابیزید، که ایشون هم رئیس سازمان مبارزه با تروریسم یا سازمان ضد تروریسم آمریکا هست، و دیگریش هم به آقای الهاندرو مایورکاس فرستاده شده، وزیر اداره امنیت میهنی آمریکا. از اونها توضیح خواستند که بیایند و در یک جلسه محرمانه بگویند که تلاش‌های جمهوری اسلامی برای کشتن مقامات اسبق امریکایی در خاک آمریکا به چه صورت پیش رفته است، و این داستان هم بعد از این
صورت میگیرد که ما میبینیم یک سری از نمایندگان جمهوری‌خواه یواش یواش حوصله‌شون سر رفته از جواب ندادن و عدم شفافیت وزارت خارجه آمریکا، به خصوص در مورد نماینده ویژه وزارت خارجه در امور ایران آقای رابرت ملی، که به نظر می‌آید الان تهران تایمز که نشریه جمهوری اسلامی است در واقع نزدیک است به آیت الله خامنه‌ای، اونها اطلاعات بیشتری دارند در مورد آقای رابرت ملی تا نمایندگان کنگره. نامه‌هایی از خود وزارت خارجه آمریکا تهران تایمز چاپ می‌کنند که اینجا در کنگره به من میگویند نمایندگان هنوز این نامه‌ها رو ندیدن. بنابراین به نظر میاد حوصله‌شون دیگه سر رفته است، کاسه صبرشون لبریز شده است و این جور پیغام‌هایی که الان ما داریم می‌بینیم جمهوری خواهان می‌فرستن برای این است که فشار بیشتری وارد کنن به دولت بایدن در مورد تعاملات پنهانی و بعضاً آشکار اون با جمهوری اسلامی. یکی از واکنش‌های گسترده‌ای که این روزها در واشنگتن و سراسر آمریکا داریم می‌بینیم به حضور آقای موسویان هست. در اون نشست تقریباً 2 هفته پیش اتفاقا خود حسین موسویان هم زمانی سردبیر همون تهران تایمز بود، حالا در زمان بسیار گذشته. چه میگن مقامات کنگره به خصوص در این باره؟ یک نامه دیگری هم امروز منتشر شده است. 2 نماینده دیگر، آقای مایک راجرز از ایالت آلاسکا و آقای راجر ویکر از ایالت میسیسیپی، هر دو جمهوری‌خواه، هر دو عضو ارشد کمیته نیروهای مسلح مجلس، در یک نامه‌ای به مرکز مطالعات استراتژیک یا استراتکام که یک مرکزی است وابسته به وزارت دفاع آمریکا و مقامات ارشد پنتاگون اونجا میرن سخنرانی میکنن، یا بعضاً فرداد مقامات ارشد اطلاعاتی آمریکا میرن اونجا هم سخنرانی میکنن هم دیده میشن. بنابراین دعوت کردن از حسین موسویان، سفیر پیشین جمهوری اسلامی در آلمان، یکی از مقامات ارشد و مذاکره کنندگان اصلی هسته‌ای جمهوری اسلامی و استاد کنونی دانشگاه پرینستون در این مرکز، یعنی مرکز استراتکام، غیر مترقبه بود و همین باعث شده است که این 2 نماینده در نامه‌ای به استراتکام خواهان توضیح بشن. استراتکام میگوید دعوت کرده است حسین موسویان به خاطری که در یک سمپوزیومی به نام سمپوزیوم بازدارندگی داشتن صحبت میکردن در مورد قدرت بازدارندگی ارتش آمریکا در منطقه خاورمیانه و خلیج فارس و میخواستن یک نظر مخالف رو هم بشنون. به همین دلیل دعوت کردند از حسین موسویان. اما حالا نمایندگان کنگره آمریکا از استراتکام خواستند که توضیح بدهد که چقدر پول هزینه کرده است. آیا پولی داده است به حسین موسویان بعد از اینکه این سخنرانی انجام شده به طور مستقیم؟ آیا هزینه هواپیماش، هزینه هتل یا هزینه‌های دیگر رو متقبل شدن؟ و سوالاتی از این دست به نظر می آید که می‌خواهند یک سیگنال بسیار مشخصی بفرستند به پنتاگون برای اینکه همچین مواردی رو ازش نخواهند گذاشت، به خاطر اینکه کنگره بودجه رو کنترل میکنه و اگر قرار باشه که بودجه همچین مسائلی رو استراتکام تصمیم بگیره پولش رو بده به یک کسی مثل حسین موسویان، اونجا جایی است که کنگره میتونه وارد شه و بگوید نه. ممنونم از سارا شعله، همکارم از کنگره آمریکا. نشریه سمافور میگه دولت آمریکا درباره ارتباط احتمالی هادی مطر ضارب سلمان رشدی با دولت‌های خارجی یا سازمان‌های تروریستی تحقیق میکنه. هادی مطر سال پیش در یک جشنواره فرهنگی در نیویورک به سلمان رشدی، نویسنده هندی بریتانیایی، حمله کرد. آقای رشدی در نتیجه این حمله با چاقو دید یک چشم و توانایی یک دستش را از دست داد. به گزارش رسانه‌های آمریکا، هادی مطر سال 2018 سفری به لبنان داشته و به گفته مادرش در اونجا به آدمی عمیقاً مذهبی و طرفدار جمهوری اسلامی ایران تبدیل شده. از نزد او در زمان حمله به آقای رشدی یک گواهینامه رانندگی کشف شده که اسم یکی از فرماندهان ارشد حزب الله لبنان رو در خود داشته. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. آقای معماریان، برای ما ایرانی‌ها طبیعتاً خیلی جای تعجب نداره که کسی که به سلمان رشدی حمله کرده احتمالاً سمپاتی با جمهوری اسلامی و آیت الله خمینی داشته، ولی اگر این پرونده به صورت کیفری باز بشه و نقش احتمالی جمهوری اسلامی وارد این پرونده بشه، کلاً فضای این پرونده هم تغییر میکنه، اینطور نیست؟
کاملا همینطور است و اساسا به نظرم فضای پرونده تغییر کرده با توجه به اینکه تا الان فکر میشد که یک پرونده محلی هست، یک نفر به یک نفر دیگه سوء قصد کرده و تلاش کرده رو بکشه و داشت پرونده در یک حالت محلی در واقع دنبال میشد، ولی الان مشخص هستش که مقامات فدرال آمریکا دارن در خصوص ابعاد بالقوه بین‌المللی این پرونده تحقیق میکنن. به همونطور که شما اشاره کردین آقای هادی مطر در سال 2018 به لبنان سفر کرده که با پدرش وقت بگذرونه و در اون مدتی که در لبنان بوده در یک بخشی از لبنان بوده که محل برای حضور نیروهای حزب الله هست و مادر ایشون گفته که وقتی که رفته و برگشته کاملا این شخصیتش عوض شده بود، رفتاراش عوض شده بود، دیدگاهاش عوض شده بود و یک آدم مذهبی طرفدار جمهوری اسلامی و آیت الله خمینی در واقع تبدیل شده بود. یعنی مادرم خودش رو از ایشون فاصله میگیره و میگه که اصلا یک آدم دیگه شد. برای میگن که خیلی عجیب هستش که یک نفر بیاد و بخواد بره مثلا در یک برنامه‌ای در شمال نیویورک در یک مؤسسه فرهنگی چاتاکوایی که به هر حال خیلی از نظر امنیتی ملاحظات زیادی رو در نظر نمیگیرن چون واقعا محیط فرهنگی هستش، اینها بیاد از بین همه جاهایی که مثلا سلمان رشدی میره بخواد بره تو این مراسم و در اونجا بخواد که چنین سوء قصدی رو انجام بده و نمیتونه که همه این تصمیمایی که باید گرفته بشه در این مسیر که تا برسه به اونجا همش اتفاقی باشه و ممکن استش که مثلا در این به هر حال اقدامی که انجام شده دست‌های دیگری هم باشه و به هر حال یک کسان دیگه دخیل باشن. به هر حال این مسئله هستش که به نظر من یک بعد دیگه رو به این پرونده میده و خیلی اما اگر هم نداره دیگه. بالاخره فتوایی هستش که سندش موجوده، جمهوری اسلامی هم هیچ وقت اون رو رد نکرده، همچنان معتبر هست به شکلی فتوای خمینی. این یکی از مسائل بسیار بی‌شرمانه‌ای هست که جمهوری اسلامی در واقع نه تنها اینو کنار نذاشته بلکه روش تاکید کرده. وقتی که این حادثه سوء قصد به آقای رشدی اتفاق افتاد خاطرتون باشه که از سخنگوی وزارت خارجه اشاره کرد که کسی که مقصر است در این اتفاق خود سلمان رشدی و هوادارانش هستن. یعنی بی‌شرمانه‌تر از این واقعا نمیشه تصور کرد و قطعا هم همینطور است. برای ما به قول معروف خاطره است، برای افرادی که باید ثابت بکنن. جمهوری اسلامی در طی سالهای گذشته نشون داده که چنین اقداماتی رو میکنه در داخل کشور، در خارج از کشور و حالا مسئله این هستش که آیا مقامات فدرال آمریکا، دستگاه‌های پلیسی و امنیتی آمریکا آیا میتونن که به هر حال اطلاعات لازم رو در لبنان، جایی که این هادی مطر بوده با افراد دیگه در لبنان، آیا میتونن این اطلاعات جمع‌آوری کنن بدونن که خط ربطش چی هست و بتونن که اینو به یک پرونده جدیدی علیه ایشون مطرح تبدیل بکنن یا اینکه به هر حال این اتفاق نخواهد افتاد. ولی در مجموع اینکه همه چشمان رفته به سمت جمهوری اسلامی خب به هر حال خیلی طبیعی هست، جایزه براش گذاشته، همچنان ازش دفاع میکنه بدون هیچ شرم و خجالتی و به نظر من با توجه به شرایطی که الان هست ما ممکن است قرار هست که دادگاه این سوء قصد در ابتدای سال آینده برگزار بشه، ولی این پرونده دوم یا این پرونده موازی که داره توسط مقامات فدرال جلو میره ممکن است که بیشتر طول بکشه و باید دید که آیا به سرنخ‌های میرسن میتونن مستقیم بستش کنن یا به هر حال در این کار ناکام خواهند بود. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. لو رفتن فیلم‌های سینمایی یا به عبارتی قاچاق اونها پیش از نمایش موضوعیه که این روزها دربارش زیاد گفته و شنیده میشه. موضوع جالبتر انتشار فیلم‌هایی که عوامل اون بعضاً کنشگرهای اجتماعی سیاسی هستن یا دست کم واکنش خاصی به مسائل روز نشون دادن. در ماه‌های اخیر دست کم 3 فیلم سینمایی به کانال‌های تلگرامی و وبسایت‌های نمایش غیرقانونی فیلم‌ها درس پیدا کردن و کیفیت بالای نسخه‌های قاچاق شده نشون میده این فیلم‌ها به احتمال زیاد تعمدن و با اهدافی خاص لو رفتن. البته سابقه انتشار غیرقانونی و پیش از نمایش فیلم‌ها به خیلی قبل‌تر برمیگرده، از مارمولک کمال تبریزی تا این اواخر فیلمی که خیلی هم سر و صدا کرد، برادران لیلای سعید روستایی با بازی ترانه علی دوستی و نوید محمدزاده. علیرضا تو اخراج شدی، یه کار درست را بنداز، برادراتو جمع کن دور خودت، از این فلاکت درشون میاد. به رئیسمون نامه زدم ببینم میتونن یه کوچیکشو قسطی به ما بدن. نمیتونیم داداش. من واقعا دیگه میخوام بدونم ما از این بهتر چی میخوایم. دیگه موقعیت از این بهتر؟ من اگه میتونستم
نفری یه مغازه می‌خریدم واسه خودمون، باورم می‌کردم بزرگ فامیل. حاج غلام وصیت کرده بعد خودش تو بشی بزرگ فامیل. چون هیچکی ندونه تو باید بدونی بزرگ فامیل بودن با من تو چی کار میکنه. کادوی اول عروسی کم پولی نیست. خودت چی داری؟ 40 تا سکه تمام؟ بابا ما برای خریدن اون مغازه اندازه همین سکه های تو پول کم داریم. علی مصلح روزنامه‌نگار و منتقد سینما از استانبول با ماست. آقای مصلح، البته اون بالا نوشته دیترویت، به اشتباه امیدوارم اصلاحش بکنم به استانبول. آقای مصلح، دلایل مختلفی به نظر میاد وجود داره. بعضی اوقات خود تهیه کنندگان یا کارگردان‌های این فیلم‌ها به دلایلی که مثلا اجازه پخش ندارن ممکن اون رو درس بدن. بعضی اوقات میدونم که در فستیوال‌ها که این نسخه هاش رو میدن برای منتقدان، ممکنه یکی از این منتقدان شیطنتی بکنه به بیرون درس بده. در مورد این موارد اخیر چه فکر می‌کنید؟ چه اتفاقی داره میفته؟ ببینید در مورد این اوامر در واقع شکلیه که من فکر نمی کنم از طرف خود سازنده بوده باشه، به خاطر اینکه در دلیلی نداشته. مثلا تفریق قرار بود اصلا اکران شه، یا مثلا برادران لیلا توقیف بود کاملا، یعنی وقتی فیلمی به شکل رسمی توقیف شده اصلا دیگه دلیلی نداره که تنها موردی که در سالهای اتفاق براش افتاده فیلم مهمونی کامی است علی احمدزاده که خودش هم اعلام کرد که این فیلم در واقع منتشر میکنه. الان چیزی که اتفاق افتاده شما در اون مقدمه گفتید در واقع آقای مصطفی بخش طرفتون رو قطع بکنم. اگه صدای لپتاپتون خیلی بالا است لطفاً بیاریدش پایین چون صداتون منقطع است. امیدوارم که من صدای شما رو بشنوم. بفرمایید. و صدا اذیت نکنه. خواهش میکنم. ببینید در واقع داشتم همین رو میگفتم، اینها بازیگرانی هستند که مثلا دو تا از این فیلم‌ها ترانه علی دوستی بازی میکنه، یا شما مثلا نگاه کنید فیلم آقای کاهانی ارادتمند نازنین اینا اصلا سال‌هاست توقیف. بنابراین بعیده که سازنده‌های این فیلم‌ها باشن، ولی همونطور که گفتید این ممکنه از طرف در واقع اون نسخه‌هایی که آپلود شده برای فستیوال‌های فیلم خارجی اومده باشه. در مورد برادران لیلا که اساسا این فیلم در فرانسه اکران شد و بعد نسخهش در فرانسه وارد نمایش خانگی شد و به همین دلیل به ایران هم رسید مثل یک فیلم خارجی دیگه. ولی اون چیزی که قضیه رو به نظر من بودارش کنه اینکه دقت کنید این فیلم ها یا توقیف شدن یا مشکلات در واقع سیاسی به وجود اومده با برخی عواملشون، و نکته مشترک همشون اینها فیلم‌های اجتماعی هستن. مثلا بیرویا هیچ کدوم از این مشکلات رو نداره. پارسال در جشنواره بعد داشت قرار بود اکرام بشه. هیچ وقت فیلم کمدی یا فیلم‌های عامه پسند الان این اتفاق براشون نمیفته، در حالی که در مثلا دهه 80 اوایل دهه 90 قاچاق فیلم برای فیلم‌های عامه پسند. بنابراین اینجا حتی اگر در یک توطئه دسیسه نباشه این تصور به وجود بیاد که عده‌ای در داخل حاکمیت یا افرادی خارج از حاکمیت ولی تندرو میخوان ضربه اقتصادی بزنن به سازندگان این فیلم. با توجه به اینکه دقت کنیم سینما اجتماعی ایران به شدت تضعیف شده و بخوان کاملا این سینما رو از مدار خارج بکنن که این اتفاق به نظر من افتاد. همین چند تا. ممنونم از شما علی مصلح روزنامه‌نگار و منتقد سینما از استانبول. بنیاد نوبل برخلاف سال پیش امسال از نمایندگان روسیه، ایران و بلاروس برای شرکت در ضیافت جایزه نوبل دعوت کرده. این مراسم قرار ماه دسامبر در استکهلم سوئد برگزار بشه. بنیاد نوبل در بیانیه گفته در زمانی که اختلافات ژئوپلیتیک روز به روز بیشتر میشه، این تصمیم رو به قصد کم کردن فاصله بین دولت‌ها و گروه‌های مختلف گرفته. پارسال این بنیاد نماینده دولت ایران رو به دلیل سرکوب اعتراضات و نمایندگان روسیه و بلاروس رو به خاطر حمله به اوکراین دعوت نکرده بود. اما دیروز در کنفرانس صلح نوبل که در اسلو برگزار شد، شیرین عبادی حقوقدان و برنده جایزه صلح نوبل با تاکید بر وخامت شرایط حقوق بشر در ایران گفت مردم ایران قصد دارن نظام جمهوری اسلامی رو به شکل صلح‌آمیز کنار بذارن. وضعیت حقوق بشر در ایران به شدت بد است. میخواهم درباره شهریور سال گذشته صحبت کنم. نیروهای حکومتی دختری را کشتند و بعد مردم به خیابانها آمدند و گفتند این رژیم را نمیخواهیم.
جمهوری اسلامی در سال 57 به قدرت رسید و از همان ابتدا شروع به نقض حقوق بشر کرد. ما در ایران دادگاه مستقل نداریم و این خشم مردم در مطالبات سالهای گذشته ریشه داره. بخشایی از صحبت‌های شیرین عبادی بود، برنده جایزه صلح نوبل، که البته احتمالاً می‌دونید جایزه صلح نوبل بر خلاف جوایز دیگر نوبل در اسلو نروژ اهدا میشه. همکارم مرتضی قاسمفر اینجا به ما پیوسته. یه ذره ژست سیاسی گرفتن پارسال ولی سریع عقب نشینی کردن، چه شد؟ واقعا تحلیلش مقداری دشواره که چرا یک نهادی مثل نوبل چنین رفتاری میکنه در حالی که کاملا میدونه که با چه واکنشایی مواجه خواهد شد. همین امروز 3 تا از رهبران احزاب اصلی سوئد نوبل رو به باد حمله گرفتن. یکشون مشخصا اعلام کرد که این نشانه ساده لوحی نوبل در برخورد با امر سیاست هست و نشناختن آنچه که در جهان میگذره. ولی من خودم شخصا واقعا فکر میکنم که شاید به نوعی مسئله به اصطلاح روی خط خبر آمدن هم برای نوبل مهم باشه. 1 ماه و نیم قبل از اینکه وارد مرحله اهدای جوایز بشه، در جهانی که شما هر فاجعه‌ای بعد از چند روز روبیده میشه از عرصه افکار عمومی، خیلی سخت شما اون بالا وایسی و الان نوبل با این کار تونسته همین امروز بسیاری از سرخطهای خبر رو در بسیاری از خبرگزاری مهم جهان بگیره. ولی پرینسیپال هم مهمه دیگه به گمانم، نه؟ یعنی یا از اول نباید وارد این بازی میشدن، میگفتن اصلا ما نهاد سیاسی نیستیم و نمیخوایم هیچ کشوری رو بایکوت یا بویکات بکنیم. یه وقتی وارد میشن مثلا چه شرایطی تغییر کرده امروز در اوکراین در مقایسه با سال پیش؟ هیچی واقعا. ولی یادمون نره که نوبل در این حال یک نهاد سیاسی هست. اصلا جایزه صلح نوبل یعنی اینکه مهمترین جایزه سیاسی جهان رو همین نوبل در واقع اهدا میکنه. من میخوام توجه رو به این جلب بکنم که نوبل پیش از این هم خیلی اشتباهات در همین حوزه‌ها کرده، از جمله در همین جایزه صلح نوبل. فراموش نکنیم که مثلا اون در واقع وضعیت آبروریزی خبری که برای نوبل وجود اومد در مورد آنگ سان سوچی که جایزه نوبل و صلح نوبل رو برده بود، بعد در مورد روهینگیا که مسلمانان روهینگیا که در واقع بر اثر همون کشتار قومی یا پاکسازی قومی الان متهم هست، خیلی هم جوایزشون ازش پس گرفتن ولی نوبل پس نگرفت. یا مثلا احمد ابی احمد نخست وزیر مراکش که چند سال پیش جایزه نوبل گرفت و همین به ارتش اتیوپی دستور داد، در واقع نخست وزیر اتیوپی به ارتش اتیوپی دستور داد که به شمال این کشور حمله بکنه. پیش از اون هم بود کسانی مثلا کیسینجر در زمانی که گفته میشد دستور بمباران آنوی رو داده یا کامبوج رو داده، جایزه صلح نوبل رو دریافت میکنه. یا خود باراک اوباما که اصلا درگیر جنگ‌های خاورمیانه بود، همون زمان جایزه صلح نوبل رو دریافت میکنه. ببین این اشتباهات در نوبل کم سابقه نیست. حتی در حوزه‌های دیگه‌اش، مثلا در حوزه ادبیات، تو الان فقط توجه بکن که از 1985 1895 که جایزه صلح نوبل، جایزه نوبل اصولاً جایزه ادبی نوبل ارائه شده، ببین چه اسمایی خارج موندن از در واقع مدار توجه اینها، از رادار نوبل خارج مونده. کسایی مثل تولستوی، کسایی مثل ویرجینیا وولف، کسایی مثل جیمز جویس، پروست و بسیاری کسان دیگر که واقعا اسامیشون مثل کافکا اسامیشون بسیار بزرگ بود در حوزه ادبیات. ولی در عین حال این جایزه به کسانی داده شده که شما نه فقط مردم عادی بلکه کسانی که به طور حرفه‌ای در حوزه ادبیات کار میکنند هیچ نامی نه قبلش از اینها شنیدن، نه تأثیری از کارهای اینا دیدن در عرصه بین‌المللی و نه اینکه بعد از اینکه جایزه رو گرفتن اصولا اینها در موقعیت تاثیرگذاری همچنان تونستن به کارشون ادامه بدن. فقط یه جایزه رو گرفتن، نوبل اینا رو کشف کرد
و تموم شد رفت و این بسیار انتقاد برانگیخت. در حوزه علوم هم همین اتفاق افتاده. کسانی که به دلیل اختراعاتی جایزه گرفتند که بعداً معلوم شد اصلا این اختراعات اشتباه بوده و در تاریخ نوبل این موضوع خیلی مطرح است. در مورد جایزه صلح نوبل یادمون باشه مثلا یکی مثل گاندی رو ما داریم که 5 سال کاندید میشه ولی هرگز نمیگیره. به خصوص حالا به نوبل های علمی هم اشاره کردی که حالا شاید در مورد اونها جنجال کمتر باشه، ولی در بحثی مثل ادبیات و شاید حتی فراتر از اون صلح دیگه خیلی موضوع نظری میشه دیگه و به قول تو خیلی سیاسی کاری میشه تصور کرد که درش وجود داره. کاملا همینطوره. ببین الان مثلا در همین دو حوزه‌ای که الان صحبتش هست قرار هست که نوبل به عنوان یک نهاد، یک بنیاد اشرافی به اصطلاح، چون واقعا تبدیل شده به یک بنیاد اشرافی، مراسمی که داره یک جور سلطنت میکنه در حوزه ارائه جوایزی که 6 حوزه‌ای که درش جایزه رو ارائه میده و تبدیل شده به بزرگترین افتخار برای هر کدوم از اینها. ولی وقتی که قضاوت‌هاش تا این حد اشتباه از آب در میاد در دوره‌های مختلف و حتی در دوره معاصر، اعتماد رو از دست میدی شما. یعنی شما باید اعتماد نداری که این فعالیتی که نوبل میکنه، مثل همین تصمیمی که الان در مورد دعوت از جمهوری اسلامی یا روسیه یا بلاروس گرفته در حالی که موشکاشون و پهپاداشون در اوکراین داره کار میکنه، یا در درون خود ایران چه اتفاقی ما شاهدش هستیم. نهاد حقوق بشری سازمان ملل مدام در مورد اینها صحبت میکنه. قضاوت این نهادی مثل نوبل الان کاملا زیر سوال هست که شما در چه موقعیتی آدماتون رو انتخاب میکنید، نه فقط در حوزه صلح نوبل، در حوزه ادبیات، در حوزه علوم، در حوزه‌های اقتصاد، در حوزه فیزیک، پزشکی. این مسئله واقعا خدشه بزرگیه بر نهادی مثل نوبل. و همین اجازه دادن به بازگشت این کشورها هم دوباره خودش یک پیام سیاسی دیگه. یعنی اگر از اول دعوتشون سر جاش بود میگفتیم که خب یه روال عادیه، ولی وقتی 1 سال دعوت نمی‌کنی و بعد سال بعد دعوت می‌کنی، خود اون داره یک پیامی میفرسته. کاملا پیامش این است که در واقع یعنی دو جور پیام ارائه میده دیگه، یا اینکه نشانه ساده‌لویی مطلق این بنیاد هست، یا اینکه نه دنبال یه جور در واقع بی معیاری یا بی پرنسیپی در عرصه سیاست جهانی یا در عرصه آنچه که در جهان اتفاق میفته. ببین اتفاقی در اوکراین میفته در همون قاره است که سوئد هم داره نوبل رو اهدا میکنه، یعنی با فاصله کمی، و شما شاهد این موضوع نیستید، از مدار نگاه شما خارجه. این فقط به اعتبار نوبل آسیب میزنه. ممنونم از تو مهرداد قاسمفر، همکارم اینجا در استودیو، و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.